بین من و جبار هر اختلافی که هست احساس میکنم اونا درست میشه. اگه ما دوتا برای هم وقت بذاریم، همدیگر رو درک کنیم، حرفای همدیگر رو قبول کنیم. چه حرفی؟ بعد از طلاق دادن دیگه چه حرفی میخواد با تو داشته باشه؟ مامان، ما دوباره هم میتونیم با هم آشتی کنیم. من تصمیم دارم با جبار از اینجا برم. چی؟ تصمیم داری کجا بری؟ عقل سر جاشه دختر؟ عقلم کاملا سر جاشه. درسته دخترم. اگه صادقانه و با تمام فکر و دقت میخوای دوباره با شوهرت آشتی کنی، پس خدا حتما کمکت میکنه. برو آماده شو. خداوند همیشه تو رو با شوهرت خوشحال نگه میداره. برو. مامان، من امروز با مؤمنه میریم خونه خودمون. همیشه دوست داشتم با هم زندگی کنیم، توی خونه باشیم، اما اگه شما راضی نیستین من بهتون اصرار نمی کنم. در ضمن خونمون همین نزدیکی است، همیشه رفت و آمد میکنیم. لازم نکرده. نمیخواد تو بیای اینجا یا اینکه بخوای به من لطفی بکنی. مامان، سعی کنید خودتون رو یکم تغییر بدین. به جای بتول خانم یه بار مادرمون باشین. لطف خاله فهیمه و مؤمنه رو درک کنین. اینجوری زندگی هم براتون قشنگتر میشه. خیلی خوب، ولش کنین.